سلام و درود خدمت شما دوستان عزیزم، خوش اومدید به این ویدیو. من حسنم و توی این ویدیوی جذاب میریم سراغ قسمت اول از 10 فیلم برتر اکشن تاریخ سینما، فیلمایی که حتی دوست نداری تموم بشن. این ویدیو 3 قسمت داره و طی هفته‌های آینده هم قسمت‌های جدیدش منتشر میشه. لطفاً ویدیو رو لایک کنید، کانال رو هم سابسکرایب کنید تا بدون معطلی بریم سراغ ادامه ویدیومون. فیلم شماره 10، ماشین، خانواده و مسابقه. سری فیلم های فست اند فیوریس یا سریع و خشن. 10 فیلم، یک اسپیناف و یک قسمت آخر که قرار سال بعد اکران بشه. تقریبا تمام شما این سری فیلم رو میشناسید. داستان از چند دوست عاشق دریفت و مسابقات ماشین خیابونی شروع شد و تا رفتن به فضا با ماشین، زیردریایی و نجات دنیا هم پیش رفت. از سال 2001 از قسمت اول تا قسمت 7 این فیلم توی اوج خودش بود، اما بعد از مرگ ناگهانی پل والکر و رفتارهای عجیب ون دیزل و راک داستان رو پیچیده کرد. از درگیری سر صحنه تا ترک فیلم توسط راک و بردن این فیلم به سمت تخیل زیاد باعث شد تا این فیلم مثل قبل نباشه، اما باز هم با تمامی این تفاسیر هم عاشق این فیلمن. حتی کسی مثل کریستوفر نولان هم عاشق این فیلمه. به طور کلی بگم دوستان، مهم نیست چی میشه، حتی اگه آدم فضایی ها بیان توی این فیلم، بذارید قبول بکنیم که باز هم دیدن سریع و خشن و این گروه خفن همیشه جذاب بوده، مخصوصا قسمت آخرش که قرار دوباره راک رو توی این فیلم ببینیم. شماره 9 و یکی از نابترین فیلم ها در ژانر اکشن. تاپ گان 1 و تاپ گان موریک. 2 فیلم که به فاصله 36 سال از هم ساخته شده و اونقدر جذابه که شما رو به وجد میاره. سال 1986 بود که تونی اسکات مرحوم، یعنی برادر ردلی اسکات، همراه با تام کروز این فیلم رو ساخت. اما 36 سال بعد جوزف کوشنسکی دوباره با خود تام کروز قسمت دوم رو ساختن که نه تنها پرفروش‌ترین فیلم سال 2022 شد، بلکه با سکانس‌های واقعی اون رو تبدیل به یکی از بهترین فیلم‌های تاریخ سینما کرد. جایی که گروهی از خلبان‌های جوان به همراه ماوریک برای یک مأموریت خطرناک آماده میشن، یعنی نابودی یک نیروگاه هسته‌ای مخفی در زیر زمین. اونقدر این فیلم خفن و معرکه است که بعد از دیدنش خود من تا مدت‌ها هیچ فیلمی بهم نچسبید. با پایان باز قسمت دوم همچنان امیدوارم پارامونت یک بار دیگه هم سراغ ساخت ادامه این فیلم بره. شماره 8 و واقعی ترین و اصیل ترین فیلم اکشن این لیست. سری فیلم های دای هارد یا جان سخت. سال 1988 بروس ویلیس افسانه‌ای فیلمی رو بازی کرد که دل همه رو برد. یک قهرمان که با تروریست ها مقابله میکنه، اما چیزی که این فیلم رو معروف کرده بود واقعی بودن اون بود. خشونت بالای این فیلم در کنار ریل بودن وقایع فیلم باعث شد تا قسمت اول دای هارد نه تنها توی 5 قسمت این مجموعه، بلکه حتی در تاریخ هم جز بهترین های اکشن تمامی دورانه. تمام قسمت‌های جان سخت نمرات خوبی گرفتن و حسابی هم فروش کردن. متاسفانه بروس ویلیس عزیز مدتیه که دچار زوال عقل شدید شده و طبق آخرین اخبار حتی قدرت تکلم خودش رو هم از دست داده و حتی گاهی دور و بریاش رو هم نمیشناسه. به خاطر این موضوع فیلم جدید دای هارد هیچ وقت ساخته نشد و فاکس قرن 20 به احترام بروس ویلیس این فیلم رو بایگانی کرده تا کسی جای اون رو نگیره. اگه شما این فیلم رو دیدید حتما نظرتون رو برای من و مخاطبا کامنت کنید. شماره 7 و قدیمی ترین فیلم های اکشن، اثری که دیگه تبدیل به یک نماد شده. سری فیلم های جیمز باند یا 207. از سال 1963 تا 2021 با 27 فیلم اکشن، جیمز باند بریتانیایی به جرأت نماد اکشن جنایی و جاسوسی سینماست.
به طوری که واقعا سرویس های اطلاعاتی معروف دنیا امروز از روی این شخصیت واقعا افرادی رو برای مأموریت های مهم آموزش میدن. قالب تمام این 27 فیلم طوریه که جیمز باند از MI6 انگلستان مأموریت پیدا میکنه تا یک شرور رو با نقشه های مخافش خنثی کنه. اما در طی سالیان سال این شخصیت رو گسترش دادن، حرفه‌ای‌ترش کردن، به طوری که حتی شرورهای فیلم‌های آخرش افرادی با نقشه‌های جهانی بودن. در مورد 27 فیلم جیمز باند دوستان بگم که تمام این فیلم ها ارزش دیدن داره و به تازگی هم دنی ویلنوو یعنی کارگردان فیلم های دون به عنوان سازنده جدید 207 انتخاب شده و فقط باید منتظر باشیم و ببینیم که چه کسی قراره تا 10 سال آینده جیمز باند سینما باشه. شماره 6 و فیلمی که واجب همتون اون رو تماشا کنید. ترمیناتور یا نابودگر قسمت اول و دوم، شاهکاری که جیمز کامرون بزرگ سال 1984 اون رو شروع کرد و تا به الان 6 قسمت از این فیلم ساخته شده، اما اصل موضوع ما قسمت اول و دوم اونه. داستان این فیلم در مورد یک ابرهوش مصنوعیه که خودآگاه میشه و شروع به نابودی دنیا و انسانها میکنه. در ادامه داستان یک ربات از سمت این هوش مصنوعی به گذشته فرستاده میشه تا از به دنیا آمدن رهبر انسانها جلوگیری کنه. اما چرا این فیلم مهمه دوستان؟ همه ما از هوش مصنوعی استفاده میکنیم و چه بخوایم و چه نخوایم قراره که بخش بزرگی از زندگی روزمرهمون بشه و کارهامون رو شکل بده. در واقع کاری که این دو فیلم میکنه اینه که میتونه تاریک‌ترین روی ماجرا رو برای شما نشون بده. اکشن این فیلم به علاوه داستانش و نوع روایتش آغازگر عصر تازه‌ای در سینما بود. در وصف ترمیناتور دوستان میتونم بگم که این فیلم مثل داستانش چندین سال از زمان خودش جلوتر بود. اینم اضافه بکنم که غیر از فیلم اول و دوم تمام فیلم های ترمیناتور فوق العاده جذاب و دیدنی هستند. اگه شما فیلم ترمیناتور 1 و 2 رو ندیدید پیشنهاد میکنم به هیچ عنوان دیدنش رو از دست ندید. شماره 5 ما و سگانه‌ای که از فیلم فراتر رفت و تبدیل به یکی از بزرگترین تئوری های جهان شد. ماتریکس تریلوژی یا سگانه ماتریکس، شاهکاری که بین 1999 تا 2003 در 3 قسمت توسط برادران واچوفسکی ساخته شد تا ژانر اکشن علمی تخیلی رو وارد سطح جدیدی بکنه. داستان این فیلم در مورد نئو، یک هکر و برنامه‌نویسه که متوجه میشه دنیایی که توش زندگی میکنه یک دنیای کامپیوتریه و اینجاست که داستان این سگانه آغاز میشه. جدا از سطح فلسفی این فیلم بچه‌ها که میشه ساعت‌ها در مورد نمادگرایی‌ها و نکات پنهون این فیلم صحبت کرد، این فیلم باعث به وجود اومدن تئوری معروف ماتریکس شد. تئوری که اسمش حتما تا به حال به گوشتون خورده و نکته جالب اینجاست که جداً کلی طرفدار و دنبال کننده هم داره. سگانه ماتریکس اکشنه اما سبکش خاصه. شاید اکشن این فیلمو خیلی ها نپسندن اما دیدن فیلم ماتریکس قطعاً برای دوستداران سینما واجبه. فقط در پایان میگم که اگه سگانه ماتریکس رو دیدید به هیچ عنوان سمت قسمت 4 نرید، چون تمام 3 قسمت رو براتون نابود میکنه. شماره 4 فیلمی از اندونزی که یک کلاس فیلمسازی اکشنه. The Raid قسمت 1 و 2 فیلمی که به جرأت شاهکاری در سینمای اکشن دنیا. این دو فیلم بین سالهای 2011 تا 2014 در اندونزی ساخته شدن و تا به الان هم مثلش هم ساخته نشده. نه جلوه‌های ویژه‌ای وجود داره، نه سکانس‌های عظیم و بزرگ و پرخرج، نه تکنولوژی، نه حتی تفنگ. داستان یک تیم ویژه پلیس که به یک ساختمون که محل زندگی باندهای خلافکاراست یورش میبرن تا این ساختمون رو پاکسازی کنن. اونقدر این فیلم زیبا و خفنه بچه‌ها که میشه اون رو بارها و بارها تماشا کرد. این فیلم اونقدر کامل بود که حتی نسخه آمریکاییش رو کنسل کردن چون میدونستن که به پای فیلم اصلی نمیرسه. قسمت دوم این فیلم هم درست در ادامه فیلم اول جریان داره که خب نسبت به فیلم اول بودجه بیشتری داشت و سکانس‌های اکشنش بزرگتر و پیچیده‌تره.
دوستان حتما برام کامنت بذارید که آیا شما فیلم اکشن تر از رید یا حتی مثل اون رو میشناسید یا نه. شماره 3 و فیلمی که پیچیده ترین تهدیدهای جهانی توی اون اتفاق میفته. میشن ایمپاسیبل یا سری فیلم های مأموریت غیر ممکن، پرهزینه ترین و یکی از بهترین سری فیلم های اکشن تمام دوران. تا به الان 7 فیلم به علاوه یک قسمت آخر که اکران شده و در مجموع 8 فیلم که بین سالهای 1996 تا 2025 از این سری فیلم ها ساخته شده. داستان فیلم در مورد ایتن هانت و تیمشه که در هر قسمت با بزرگترین تهدیدات جهانی مثل سلاح‌های زیستی، سازمان‌های مخفی و جاسوسی، هوش‌های مصنوعی خطرناک و بمب اتم مقابله می‌کنند. اما اصلی ترین دلیل محبوبیت این سری، درست مثل فیلم تاپ گان که خود تام کروز هم اونجا بازی می‌کرد، اینه که بسیاری از سکانس‌های اکشن این فیلم کاملا واقعی و توسط خود تام کروز انجام شده، مثل آویزون شدن از هواپیما یا پرش از صخره و خیلی از موارد دیگه. قسمت آخر این فیلم هم به زودی کیفیت خوبش منتشر میشه و میتونید اون رو تماشا کنید. البته با توجه به محبوبیت سری فیلم‌های مأموریت غیر ممکن و فروش بالاش و البته تاکید تام کروز به ادامه فعالیت خودش، بعید نیست که ما باز هم ایتن هانت رو در سینما ببینیم. شماره 2 و فیلمی که وقتی اسم اکشن میاد، اسم این فیلمه که به ذهن ما خطور میکنه. سری فیلم های جان ویک، یک اکشن نئونوار که سال 2014 توسط درک کولستاد خلق و توسط چاد استاهلسکی هم کارگردانی شد. اینکه چرا شخصیتی ترسناک مثل جان ویک اینقدر معروف شد، دلیلش اینه که اون همون چیزی بود که طرفدارا می‌خواستن. به نوعی بچه‌ها میشه گفت که جان ویک کامل‌ترین شخصیت در تمام تاریخ فیلم‌های اکشنه. داستان قاتلی بازنشسته که بعد از کشته شدن سگش به میادین برمیگرده. به غیر از خود جان ویک و 4 قسمتش، فیلم بالرینا هم جزو این رتبه بندی دوستان و کنار جان ویک قرار میگیره. اسپینافی که میشه گفت حتی از خود جان ویک هم اکشن تر بود. حتی سریال 3 قسمتی کانتیننتال هم بسیار قابل قبول بود و پیشنهاد میکنم اون رو هم حتما تماشا کنید. اما قسمت 5 جان ویک هم تایید شده بچه‌ها و احتمالاً این فیلم 1.5 تا 2 سال دیگه به سینما میرسه. اینطور که میگن این فیلم قرار پایانی به شخصیت جان ویک باشه. اما در پایان با توجه به اینکه هر قسمت جان ویک رفته اکشن‌تر و خونبارتر شد، پس قطعاً میدونید که قرار چه فیلمی رو تماشا کنید. اگرم تا به الان جان ویک رو ندیدید، بهتون حسودی میکنم. و اما شماره 1 اکشن ترین فیلم تاریخ سینما، جایی که هنر و فرم با سرگرمی یکی میشه. مد مکس فیوری رود و اسپیناف اون فیوریوسا، فیلمی که در واقع قسمت 4 سری فیلم‌های مد مکسه. سال 2015 جورج میلر سازنده سگانه مد مکس با قسمت 4 برگشت و این دنیا رو دوباره ساخت، اون هم با شخصیت اصلی جدید. اما بچه چرا به مد مکس میگن اکشن ترین فیلم تاریخ سینما؟ جواب اینجاست که چون 99% این فیلم کاملا واقعیه و تمام سکانس‌ها مو به مو ساخته شدن. تمام دقایق این فیلم اکشن خالصه. حتی فیوریوسا که بعد از 9 سال از مد مکس ساخته شده، درست مثل مد مکس و دوباره همون اکشن رو بازسازی کرده. قالب سری فیلم‌های مد مکس در مورد دنیای آخر از زمانیه که آب و غذا اصلی ترین دلیل جنگ و خونریزیه. نکته جالب اینه که بدونید فیلم مد مکس 6 جایزه اسکار رو هم برنده شده. مشخص نیست که آیا باز هم ادامه فیوری رود رو میبینیم یا نه، اما اگه این فیلم ادامه داشته باشه، قطعاً ندید میتونم بگم جایگاهش بین اول و دومه. خب دوستان، اینم از این ویدیو. اگه هنوز ویدیوی 7 فیلم فوق تماشایی جدید سال 2025 و ویدیوی 10 فیلمی که شبیه به سریال بازی مرکب‌اند رو ندیدید، همین الان این 2 ویدیو رو در کانال تماشا کنید. لطفاً از کانال حمایت کنید دوستان، ویدیو رو لایک کنید، کانال رو هم سابسکرایب کنید و منتظر قسمت‌های جدید این ویدیو باشید. توی این روزها خیلی مراقب خودتون باشید عزیزانم و تا درودی دوباره. خدا یار و نگهدارتون.